به نام و یاد خدا. بینندگان ارجمند برنامه صبحگاهی تلویزیون آریانا، امید صحتمند باشین و صبح را بخیر آغاز کرده باشین. ما در نزدیکی ریاست پاسپورت کابل قرار دارم. تعداد زیاد از شهروندان ما چه در داخل هستند و چه در خارج از افغانستان هستند شکایت دارند و تشویش دارند که چه زمان ریاست پاسپورت دوباره به کار آغاز میکند تا ما پاسپورت خود را بگیریم. حتی کسانی هستند که تعرفه بانک گرفتن، حتی پول بانک را تحویل کردن، منتظر می بودند که روز دیگه بیاین پاسپورت بگیرن که وضعیت تغییر کرد. حالا بیاین سوالا یک تعداد کسانی که اینجا آمدن امروز هم میبینیم به صدها نفر آمدن. تا لحظات بعد هنوز که فکر میکنین نزدیک هشت است از هفت، فکر میکنم 7:30 یا 7:35 دقیقه است. ساعت 8:30 الی 9 تعداد مردم آنقدر زیاد میشه که در این کوچه ها راه پایمانده نمی باشه. خب از شما شروع میکنیم. شما به خاطر چی آمدید؟ ما به خاطر پاسپورت آمدیم. تاریخ 25 بایومتریکم بود، روز دوشنبه. که شما بایومتریک شد. بایومتریک شدیم، پیسام تحویل کردیم. 6 پاسپورت است از ما. پیسا رو تحویل کردین. چندی؟ 5710 رپا. 6 5 30 تقریبا 30 و چند هزار. آه. پیسا رو هم در بانک تحویل کردین، منتظر بایومتریک بودین که بعد از او بگیرین پاسپورت تا بگیریم. مگر رژیم تغییر کرد. رژیم تاخیر کرد. روز دوشنبه بایومتریکم بود، روز یکشنبه رژیم تاخیر کرد. مجبور هستین انتظار بکشین هر وقت که توزیع شروع شد. مجبور هستم دیگه. چاره دیگه هم نیست. و شما به خاطر چی آمدید؟ ما هم در خاطر پاسپورت آمدیم. پیسا رو هم تحویل کردین. پیسه را تحویل کردیم. کل کار خلاص. خلاص. بایومتریک کرده بودین. نه امیر رسیدم امیر گلولی شد گدودی شما هم خراب شد. خراب شده. تشکر. کاکا شما چی کردین؟ ما هم پیسه تحویل کردیم روزی شنبه. باز آمدیم در اینجا گدودی است، طالب آمده برین. باز هم رسانی. پیسه بانک تحویل کردیم، پاسپورت های ما مانده اینجا. مانده. تشکر. خب غیر از این سوالا کسی دیگه هم هست کدام مشکل دیگه داشته باشن؟ شما چیز میخواستین؟ مشکل ما مشکل همه تذکره‌های کاغذی است. اگر این مشکل به حل شد، تعداد زیادی از این تذکره‌های کاغذی داره، باید که به حساب مشکل به حساب شما میخواین تذکره کاغذی یا ورقی که در گذشته بود با اونمو پاسپورت توزیع شود؟ بله توزیع شوه. اگر توزیع شوه خیلی مشکلات حل میشه. به این که من تنها نیستم، عمل تقریبا چینی 1000 نفر همینجا تذکره کاغذی داره. یا اگه ما مراجعه کنیم به شعبه پاسپورت الکترونیکی به تذکره خیلی مشکل میشه. یک مدت زمان را میگیره. زیاد مدت زمان میگیره، مشکل حل نمیشه از طریق پاسپورت. خب تشکر. چند نفر تذکره کاغذی داره در بین شما؟ تذکره ورقی دارین؟ بله تذکره ورقی داریم، میگه پاسپورت نمیتیم برد. خب بفرمایید. ما از طالقان آمدم. تاریخی 7 پیسه تحویل کردیم. ایش نیست که دسترسی داشته باشیم. 4 بار از به خاطر یک پاسپورت میایم کابل و میریم. 25 هم که تاریخ زده بود تحویلی داریم، کلی آمده است. تمام شده کارمون. آمدیم اینجا گتواتی غلطی دی چی معلوم نیست. آیا ما طالقان بریم میباشیم، هیچ سرنوشت ما معلوم نیست. سرنوشت ما معلوم هم نیست. بیاین که بریم معاون ریاست پاسپورت همینجا حضور دارن، همراه از اینا صحبت میکنیم. امیرا را اعلام بتین بیاد رو. سلام. معاون صاحب بر شما همچنان سلام. یک کمکی طرف بیاین که بریم سایه است، تصویر ما یک در مقبول به. از شما شروع کنیم یا از اینا شروع کنیم؟ صحبت ما میکنم. خب معاون ریاست پاسپورت، معاون صاحب بگوین گپا کجا رسیده، کارا کجا رسیده، مردم چه وقت دوباره میتونن که پاسپورت بگیرن؟ بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا ما خیلی خوشحال هستیم الحمدلله به توفیق پروردگار که ریاست پاسپورت تمام وسایل و سیستم که ایجاب میکرد که باید صدمه وارد نشه برش، اما الحمدلله امروز ما اطمینان میتیم بر تمام شهروندای عزیز کشور که سیستم ریاست پاسپورت همچون در کنار وسایل ریاست پاسپورت الحمدلله با کمک کارمندای ریاست پاسپورت و برادرایی که اینجا مسئولیت داشتن الحمدلله تا اکنون هیچ صدمه برش وارد نشده. قبلا هم امروز ما اینجا صحبت‌های داشتیم روز دوم تحولات. شما مطمئن باشین در سیستم ما مشکل نداریم، در وسایل هیچ مشکل نداریم. کارمندا و منصبدارای ما وقتی که هدایت داده شود الحمدلله تعدادش آمده حاضر میشن، ولی یک مشکل کلان برادرای عزیز وجود داره که تمام شهروندان عزیز کشور بشنون. او ای که وضعیت کشور شما بهتر میفهمین وضعیت کشوره. امروز خیلی سر مسائل کلان بس جریان داره که ما و شما صاحب از این شویم که الحمدلله بیایم بدون تشویش کار خود شروع کنیم. در بین شما شاید کسایی باشه که در ادارات مختلف افغانستان قبلا کار میکرد.
از شما یک سوال کنم، برای شما چرا در دفترایتان نرفتین؟ هر کدام شما در یک نهاد حکومت کار میکردین، چه در معارف چه در نهاد امنیتی، شما چرا نرفتین؟ شاید بگوین که برای ما یک نگرانی وجود داره. همین نگرانی ما هم داریم برادرای شما. ما هم اینجا منصبدار وزارت داخله بودیم، ما معاون ریاست پاسپورت وزارت داخله اینجا کار میکردم. کارمندای ما می تشویش داره. برادرای عزیز لطفاً چند روز ما را وقت بدین. تنها ریاست پاسپورت به این معنا نیست که وسایلش درست باشه، سیستمش منظم باشه. کارمندای ما بسش است که کل کارمندای ما اطمینان پیدا بکنه مثل شما و بیاین. شما پاسپورت کار دارین، حق مسلم شماست پاسپورت. هر شهروند کشور در هر شرایطش باید پاسپورت بگیره. سوال من اینجاست که شما پاسپورت به چه خاطر کار دارین؟ شما پاسپورت آیا مریض عاجل دارین؟ یک تعداد حق به جانب است مریض عاجل می داشته باشه، یک تعداد دیگه دلایل خودش داره، دلشان ما کار نداریم به این معنا که چرا پاسپورت میگیرن. وظیفه ما توزیع پاسپورت است، خدمت به مردم است. کردیم 10,000 نفر هم مراجعین داشتیم، در وقت شما خدمت کردیم. 5,000 هم داشتیم، خدمت کردیم. در شرایط قرنطین خدمت کردیم. امیدوار هستم الله رب العزت به دربارش قبول کرده باشه. بحث ما اینجاست برادرای عزیز، شهروندان عزیز کشور، همه چیز منظم است. ایجاب میکنه کارمندای ما بیایم، کارمندای ما نگرانی داره. مثلا میگه در یک شرایط ما دست به گریبان هستیم، ما ماش کار داریم. بگذارین که ما امرای بزرگای مملکت، امرای بخش وزارت امور داخلی کشور که اینجا نمایندهایشان اصلا الحمدلله مجاهدین است، ما بریم امرای از اونا گپ بزنیم. ما مشکلاتای خود داریم. امیال من شما سوال میکنم، روزانه کمی شروع کنیم پیش از قرنطین، بعد از قرنطین 1,000,000 نفر فرم آنلاین گرفته به نوبت 6 تا 2 ماه بعدم ما می کار شروع کنیم بلکان نفر اینجا میه. شما هجوم میارین مثل که در اطراف میدان هوایی هجوم برد مردم افغانستان. شما میخواین که خدای نخواسته از طرف محافظین شما اجازه داده نشین، چرا که ما توانمندی کار دفتر نداریم. روزانه 5,000 نفر ما کار کنیم، 2 ورق 10,000 ورق ضرورت داریم. امیر ما از کجا کنیم ریاست پاسپورت؟ بگذارین که ما بریم امرای بزرگای خود گپ بزنیم. مصارف داریم، مصارف خود ما سرکشان گپ بزنیم. بخش مشکلاتای خود تکنیکی داریم، کارمندای خود یک بار جمع کنیم، هدایت مقامات بگیریم که ما کار شروع کنیم نکنیم. در کنار ازی بسیار بخشین، در کنار ازی جنبندی بکنیم. مشکل شما مثل قرطاس باب نیاز دارین، گفتین که به پول نیاز دارین در کال. این مردم تمامشان که پاسپورت میگیره، هر کدامشان بیشتر از 5,000 افغانی اینا به بانک‌ها تسلیم میکنن. بعد از او شما برشان پاسپورت میتین. من فکر میکنم از این نگاه مشکل نخواد باشه. یک مشکل اساسی که وجود داره ترس و نگرانی کارمندانتان. ما قبلا 1,000,000 نفر پیش از تحولات به نوبت روز 3,000 نفر سیستم آنلاین پول خود تحویل کرده در بانک‌ها. 1,500,000 2,00,000 نفر پول تحویل کرده. خب در کنار از این مشکل دیگه که از شما گفتین و بعد شعبات دیگه، ما با ریاست ثبت احوال نفوذ رابطه کاری داریم که اونا باید فعالیت بکنن. ریاست جنایی وزارت داخله قبلا به نام ریاست مبارزه با جرایم بود، ما مشکل کدازو رابطه کاری داریم به خاطر بایومتریک، به خاطر بیف بایومتریک که اونا مثلا وصف جرمی می داشتن. بعض مسائل دیگه گرچه که بعض مسائل تکنیکی صورت بگیره که ما صحبت‌های خود، بحث‌های خود، جلسات خود داشته باشیم که عفو عمومی اعلان شده بود، آیا با اینا چی کار صورت میگیره. ما خیلی در کنار بخش مشکلات‌های مالی خود، ما مشکلات‌های تکنیکی خود داریم، بحث تکنیکی خود داریم. مردم افغانستان پیام می است که از گنج و از سرمایه صبر و استقامت کار بگیرن. تشکر دوستا. آنچه که برداشت میشه از صحبت‌های معاون صاحب، من فکر میکنم چند هفته شاید طول بکشه تا زمانی که نظام ساخته نشه، تا زمانی که کارمندان ریاست جنایی وزارت داخله به کار شروع نکنن، تا زمانی که کارمندان ریاست ثبت احوال نفوذ به کار شروع نکنن، امکان نداره که شما پاسپورت بگیرین به نظر من. بله و ایجاب میکنه که ما صحبت‌های خود کنیم. میشه که پیش از اینکه اونا به کار شروع کنن ما را هدایت بتن، بعضی چیزها را کتبی بر ما نوشته کنن، هدایت لازم داده شود، ما کار خود آغاز کنیم. مثلا اگر از بایومتریک منصرف شوند، مثلا از بایومتریک منصرف شه، عفو میلان شده بگه گذشته شما کار ندارین پاسپورت بتید، ما با او کار نداریم. ولی 2,00,000 نفر پول تحویل کرده در بانکاست. در بانک‌ها ما کار نداریم که پول است نیست. ما پیشنهاد خودم میکنیم که برای ما چی بته؟ منابع مالی بته. مثلا با رنگ ضرورت پیدا میکنیم، با تیل جنریتور ما ضرورت پیدا میکنیم. ما میره از کجا رفع بکنیم؟ روزانه 10,000 ورق کاغذ از کی بگیرم؟ این امیال ما از کی بگیریم؟ مهم است.
تشکر ماون صاحب. و دیگه ای که شما کم از امو سرمایه های صبر و استقامت که سالا مردم افغانستان در کنار حکومت های خود بودن، در کنار دولت خود بودن، شما هم کسی هستیم که در هر شما مردم عوام هستیم، ما خدمتگار هستیم. ما و شما با دعای خود، با هم صبر خود، این حال صبر ضرورت است، با می صبر خود شما چند روز صبر کنید، هفته ها ما از طریق انشالله اما اینجا شاهد خواهد بود که تلفنش کردیم، اینمو یک مصاحبه خواهد دادیم که شما میتونین که متقاضی پاسپورت بین کار شروع شده، آغاز شده و به نوبت کسایی که فرم آنلاین گرفته بود، اما تاریخ هایی که قبلا برشان درد شده بود، مثلا به تاریخ هر کس پیش از 3000 4000 5000 نفر شما را میخوایم اعلان میتیم. خیلی تشکر. کدام سوال باقی مانده؟ سوالی که پاسخش نگفته باشند. پاسپورت است، پاسپورت چاپی است، پاسپورت آیا وجود داره؟ پاسپورت سفید. شما مطمئن باشین کتابچه پاسپورت بلک ها تا 1 سال خدمت شما رو ما میتونیم. شما بگویید. این پاسپورت های ما خود چاپ شده است، داخل ماندگی است، ما را پستخانه روانگری به تاریخ 21 بسیار وقت میده، تقریبا اینا چاپ شده اینجا ماندگی است این پاسپورت ها. برادرای عزیز، کسایی که برشان تو سلب داده شده بود کارایشان برن یک بار پستخانه را اول بگیرن، تجمع نکنین سرشان، یک بار برین. آمده بود برتان توضیح کنه، نیامده بود انتظار بکشید. ما قطعا دروازه داخل باز نمیکنیم تا زمانی چی؟ اگر یک بار از تو را به یک پاسپورت تو را ما بریم از داخل بکشیم برای تو بتیم، بلک ها نفر تجمع میکنه، از توان کنترل ما شرایط اساس است، نیست خدای نخواسته عواقبش ما گرفتن نمیتونم، برادرایم گرفتن نمیتونه. شما لطفا صبر کنین. برادر عزیز، یک جمله رو براتون میگم، ما شهروند نیستم، من مثل شما نیستم از این کشور. اگر شما ضرورت عاجل دارین، شفاخانه است، مریض دارین، بسم الله یک چند صبر کنین. اگر زیاد که میرین کشور همسایه برین، شاید همونا احتیاطاً از پاسپورت ضرورت به ویزا نداشته باشه، مریضای عاجله. دوم، او برادرای عزیز، این وطن ماست، کجا بریم؟ ذهنتانه همه چیز آرامش به خود پیدا کنین. یعنی ما اولش که برم خب من اون پاسپورت بودم میرفتم، ماله ویزا میزدم، یک کشور فرار میکردم میرفتم، هر کشور بخوایم ما الحمدلله میرفتم. خب ما اینجا روز دوم آمدیم استاد شدیم، به خاطر بیت المال، به خاطر حراست و حفظش کردیم، کارمندا مجاهدین کردیم، بچه‌ها استاد شدیم، به دروازه رفتیم تا که آمدن امروز از برکت اینمی کسای شما میبینین، اینمی وسایلتان، سیستمتان حفظ است. اگر می آمدین شما امروز میگفتم بیادر سرور روم ما همین خود سرورای ما خراب شده، برین 10 سال بعد بین، باز چی میکردین؟ الحمدلله این مشکل ما نداریم. ولی یک پیام دارم، برادرای عزیز، لطفاً صبر کنین، استقامت کنین. دنیا به هر کشور برین، این وطن به ما ضرورت داره، ما باید از این وطن نریم. بر هر شرایط باید ما همدیگر خود ما باید حمایت کنیم. شما با صبر خود در چنین شرایط، با حوصله‌مندی خود ما را حمایت کنیم. سلامت باشین ماون صاحب. فقط یک گپ مان که یک تعداد وطندارا میگن ما تذکره ورقی داریم، هم تذکره وطنی سابق، با او میتونین که پاسپورت بگیرید؟ برادرای عزیز، همه اینمی سوالات شما را ما یادداشت میکنیم. شرایط کشور طوری است که ما برش رسیدگی میکنیم. اگر مریضای عاجل می بود ما رسیدگی میکنیم، اگر از هوس می بود نمیکنیم. تشکر. بگذارین که مولوی صاحب کسی که مسئول امنیتی هستند اینجا. سلام تاسو سهار بخیر. و علیکم السلام. اول تاسو طریق تلویزیون اوریدونکو سلامونه وایم. څه خبرې دي مولوی صاحب داسې که راته وایي؟ دا ډیر د پاسپورت ریاست ته ډیر مراجعین راغلي دي. د دې خلکو نه موږ غوښتنه ده چې زموږ مشرانو مشورې روانه کړي دي، هغه په دې نظام باندې خبره روانه ده. ان شاء الله په ډیر نږدې وخت، په کم وخت کې به د ترتیب د تشکیل جوړ شي، مسؤلین به معلوم شي. ان شاء الله کوشش کوو د خلکو مریضان یو څه مشکلات چې دي غزر حل پاسپورت کار روان شي. ډیره مننه. خیر اوسئ. کدام سوال نمانده؟ مسئله تاپی که در پاسپورت های ما میشه، کدام تاپ قرار است در پاسپورت های ما؟ او بیادر اونا میگن که سر سیستم، سر پالیسی، سر همه چیز کار میکنن اینا. د دې تاسو تلویزیون د طریقه د دې خلکو زموږ غوښتنه ده چې کله زموږ مشران تصمیم ونیسي، تشکیل ترتیب جوړ شي، د پاسپورت اعلان د تلویزیون د طریقه کوي او په هغې سهار باندې خلک راشي، موږ کوشش کوو د ټولو خلکو مشکلات زر زر حل شي. تغه پورې چې اعلان نه وي شوی، د خلکو تکلیف دلته راتګ او دغه دې پر تکلیف نه برازي. موږ د غوښتنه ده چې پورې مشران د ترتیب جوړ کړي او اعلان وکړي چې سهار ته راشي پاسپورت ورکوو. د دې په خاطر باندې چې د دغه د پاسپورت د شوبې سره بانکي سیستم ورسره تړلی دی، بانکونه اکثره بند دي، د اولنپوس سیستم ورسره تړلی دی، نور دغه ادارې ورسره تړلې دي چې هغه په مجموع کې ټولې فعاله شي او د پاسپورت کار روان. مننه. پس برادرها بودن شما در اینجا هیچ اصلا معنایی نداره؟
بپرس ازش که این کسایی که مریض داره مریض داره رو گفت آی جنس مسئله همه معاون صاحب گفت مسئله عوض که کسی از عوض تذکره کاغذی داشته باشه بگیره. کسی حال عوض نداره. کسایی که عوض داشتن رفتن خارج. این مردمی که اینجا هستن همین معاون پاسپورت چه کار است؟ همین صلاحیت خب صلاحیت هنوز وظیفه از او رسمی نیست که دمی چوکی میمونه نمیمونه. همین لوایس مودم. خب انا اینجوری فکر میکنم تمام سوالا را پاسخ گفتن. ما همینجا آمادیم که بالاخره یک مسئولین به ما جواب بده. فعلا ما همین معاون کدام مسئول کی است؟ مسئول خو همین که مسئول است، همین که شما از او سوال کردین. هیچ مسئولیت نداره او. هیچ مسئولیت نداره. خب فرصت ما خیلی کم است. من میتونم که از اینجا بگویم دوستا، شما قسمی که میبینین کارمندان ریاست پاسپورت تمامشان میگن که حاضر است. صرف بر از اینا اجازه داده شود و امکانات فراهم شود، اینا میتونن که توزیع پاسپورت را به شکل خیلی زود شروع بکنن. اینا تمامش کارمندان ریاست پاسپورت هستند، کاملا آمادگی دارن و میگن هر زمانی که به ما اجازه داده شود ما کار خود شروع میکنیم و تذکره برای مردم توزیع میکنیم. پاسپورت ببخشید. شما و برنامه صبح زندگی. سلام، وقتتان بخیر. به دومین گزارش امروز برنامه صبحگاهی تلویزیون آریانا خوش آمدین. من امیل ازا به یکی از چهارراه زنبق میشه. چهارراه زنبق هستم. نزدیک یکی از بانک‌های خصوصی آمدیم. البته به نمایندگی از دیگر بانک‌ها به این بانک آمدیم. از گل صبح شما که برین تا دیگر یا تا ساعت 4 پشت هر بانک به صدها نفر ایستاد میشن تا پول خود را بگیرن، اما بانک ها کارشان پرچو است و میگن که ما پول نداریم یا مشکل از طرف دی افغانستان بانک داریم، مگر این مردم میگه که ما پول خود را بر شما دادیم، من نه به دی افغانستان بانک. تا چه زمان باید پول ما داده شود و ما خرج داریم، مصرف داریم، موضوع معاش ها نیست، کاروبار میفهمین پرچو است، دکان ها بسته است، مارکت ها بسته است. اینا پول برای اعاشه خانواده خود از کجا پیدا بکنن؟ شما چقدر وقت میشه که اینجا اکانت دارین؟ اینجا اکانت 3-4 سال میشه اکانت داریم. پیسه چی را ماندین اینجا؟ پیسه احتیاطی بر بانک ماندیم که پیسه ما حفظ شود. پیسه تون یعنی به خاطر محافظت حفظ شود، محافظت شود. حالا هر روز ما میایم میگن چند روز شده شما آمدین؟ یک هفته میشه. ما روزی که طالبان زمانی که نمی تحولات آمده ما پیسه خودم میخوایم، پیسه ما را نمیده. هیچ نداده بعد؟ هیچ نداده. چی میگن برات؟ میگن میر صبح یا دیگه صبح از بانک ملی ما اگه پیسه ندم شما را پیسه نمیده. شما پیسه تون به بانک ملی دادین یا بر از اینا؟ عزیز بانک دادیم. شما به خاطر چی آمدید؟ از ما دلته شخصي پیسې دي، زمونږ د کاروبار پیسې دي، نو من خو همیشه دلته پیسې خو همیشه دلته زمونږ پیسې دي او که نظام کې هر رقم تغییرات راغ دا خو زمونږ شخصي پیسې دي، باید موږ ته راکول شي چې موږ خپل کار ته دوام ورکړو، خپل کارونه هیڅ خرچه کړو. تاسو دلایل څه وایي؟ دوی وایي چې افغانستان بانک ته ودرې چې موږ ته اجازه راکړي، نو افغانستان بانک پورې خو موږ مربوط نه یو. نه کاکا شما چقدر وقت میشه اینجا حساب دارین و پیسه تون جمع میکنین؟ لاس کاله کېږي چې دلته حساب لرم او دا ورځ به تقریبا دغه ورځ هم ویلي چې راشي شنبې ته، شنبې پیسې ورکوو، شنبې مو معلوم نه ده. نو خو دغه مونږ چې دا پیسې مخکې خو د شهر فساد دولت و هغه دولت ختم شو، خو دغه خوشحاله وو چې دولت اسلامي دولت راغی، امارت اسلامي راغی. اوس مونږ خپل پیسې غواړو، خو اوس غله خو نشتی. اوس خپل پیسې غواړو چې بزنس وکړو. مونږ خو بزنس اکاونټ لرو دلته، هغه خو پیسې باندې کاروبار کوو یا کور مو ګرو کړی ده، پیسې مو راوړې ده دلته. نو د دې لپاره خو موږ پیسې راکړو چې موږ یو کاروبار وکړو، مړۍ ډوډۍ حلاله ډوډۍ پیدا کړو. خو موږ خدا خو نه کېږي چې هره ورځ موږ سرګردان دلته راشو، کرایه ورکړو، بل ورکړو. دا موږ هغه امیر صاحب مومنین ته موږ ابلاغ ده امارت اسلامي مشرانو ته چې موږ دا مشکل حل کړي. ولې موږ مشکل حل کړي؟ دا خلک دلته سرګردان د څه دپاره. اوس خو موږ دولت شو، امارت اسلامي راغی، د موږ دولت شو، د موږ دولت دا خو باید د موږ مشکل باید حل شي، د خلکو مشکل حل شي. د دې لپاره خو موږ دلته راغلي، دلته دا خلک موږ ته خو دوی موږ ته دروغ وایي چې نن راشه سبا راشه. یو ورځ دی وایي چې هماغه یو ورځ راشو، هماغه یو ورځ موږ کار وشي، اعلان وکړي. او دغه خبرې ده. نو خدای دې دوی ته توفیق درکړي، خدای دوی څه وکړي چې مشکلات دې موږ مننه. و شما به خاطر چی آمدین؟ ما به خاطر پیسه خود اینجا آمدیم. چقدر وقت میشه اکانت دارین؟ یک
8 سال میشه. 8 سال میشه. اما چند روز از شما را میگه امروز به این فردا به این امروز به وقتی که می امارات آمد از اون وقت فتره. پیسه ایش نگرفتیم. ما میبینیم اینجا منتظر میباشیم هیچ پیسه نگرفتیم نه. بالاخره اگه امروز و صبح پیسه تون نتین شما چی میگین؟ چی میگن دیگه اینجا منتظر هستن که پیسه بده میگه دی افغانستان بانک برو ما بعد دی افغانستان بانک پیسه خود ندادیم ما پیسه بانک دادیم هر روز جمعه میگه برو از ای تی ام بگیری ما کارت ای تی ام نداریم که بریم از ای تی ام بگیریم دیگه تشکر بخیر دوستان عزیز سپاس از اینکه شما بیننده گزارش ما بودین وقتی به بانک مراجعه میکنن بر از اینا میگن برین از ای تی ام بگیرین خب یک تعداد زیاد کسا اول خود کارت ای تی ام ندارن کسانی که کارت ای تی ام هم دارن فکر بکنین اگه 10,000 20,000 یا کمتر و زیادتر اینا در اکانت خود پیسه دارن فقط 100 الی 200 دلار بر از اینا از ای تی ام اجازه است که بگیرن بیشتر از او نمیتونن بگیرن امید است که مسئولان در این مورد توجه بکنن و یک گپ مهم دیگه ای است که پول مردم به خود امی بانک خصوصی تنها این بانک نه چند بانک دیگه هم که است این مشکل دارن که پول خود را به امی بانک خصوصی تسلیم کردن و دوباره از بانک خصوصی پول خود را میگیرن در حالی که مسئولین بانک ها میگن که شما تا زمانی که بانک ملی بر ما پول نده ما نمیتونیم که بر شما پول بدیم یا اجازه نداریم بر شما پول تان پرداخت بکنیم گپ میزنین خب یکی از خانم ها همچنان میخواین گپ بزنن چیرشون نبیه بفرمایید سایکو برادر حال بانک مرکزی پرسنلش کجاست اگر پرسنل زنا نیست باید مردا حاضر شوه مردم کل در فرار است دولت وجود نداره یک قوار خطا بودن که ما افغانستان هم میگیریم حال کو رئیس جمهور ما کوکه حال حداقل یک کس باشه که بر ما نمایندگی کنه بانک بسته است پرسنل مردانه حداقل خب بیاید طبقه ذکور خب بیاید بر مردم ماستر کارت بده حالا یک تعداد از بسیار پیسه زیاد داره در بانک ماستر کارت می داشت هیچ غمی نبود میشد کوره مثلا از پاکستان از هر مملکت دیگه بگیره اینا ما اینجا به خاطر پیسه بماندیم خیلی چطور کنیم ما صدای خود بکی بگوییم کلشان اینا ببینین چور کردن غارت کردن امی عزیزی بانک چی کارایی کردن بلاکایی که ساخته کجا به سر است این قینق قوطی قفس ساخته از مال ملت از پیسه ملت با چه قیمت بلند رو به فروش میرسن تشکر از شما زنده باشین سپاس از اینکه شما همچنان بیننده برنامه صبحگاهی تلویزیون آریانا هستین دومین گزارش ما به گونه زنده تقدیم شما شد امید طرف توجهتان قرار گرفته باشه و مسئولین در رابطه توجه جدی بکنن تا گزارش بعد خدا نگهدار تشکر از اینکه تا لحظه بیننده گزارش بودین اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین